دوستان به کانال ذهن خلاق و شاد خوش آمدید. در این ویدیو می‌خواهیم در رابطه با فواید گیاهخواری و استفاده از سبزیجات و میوه‌جات در تغذیه روزانه ویدیو رو برای شما تهیه کردیم که امیدواریم مورد استفاده شما قرار بگیره. ما در زمانه‌ای زندگی می‌کنیم که بسیاری از شرکت‌های نوپا در حال تکمیل انواع گوشت‌های ساختگی در آزمایشگاه‌ها و با این حال بحث رژیم گیاهخواری امروزه طرفداران زیادی داره، چرا که امروزه تغییر بزرگی به سمت گیاهخواری شده. شاید به دلایل زیر باشه. برخی میخوان از مزایای رژیم گیاهخواری برای سلامتیشون بهره مند بشن و یا شاید برخی وجدانشان در مورد بیرحمی حیوانات برانگیخته شده. دلیل دیگه شاید تأثیر آن بر محیط زیست و اقتصاد باشه و دلیل دیگه اینکه برخی به ساده زیستن و عدم خشونت اعتقاد دارند. انگیزه هر چی باشه، گیاهخواری بخش اساسی از زا آنقدر در کیفیت زندگی ما نقش حیاتی داره که رابطه‌مون رو با محیط زیست، افراد و موجودات اطرافمون از اهمیت فوق‌العاده‌ای برخوردار میکنه. در واقع 3 گروه اصلی گیاهخوار وجود دارند. اولین گروه گیاهخواران فقط غلات کامل، حبوبات، میوه‌ها، سبزیجات، آجیل و حبوبات مصرف میکنند، اما از محصولات لبنی پرهیز میکنند. گروه 2 گیاهخواران لاکتو هستند. این گروه گیاهخوار هستند اما از محصولات لبنی شامل شیر، پنیر، ماست، کره و خام استفاده میکنند، اما تخم مرغ نمیخورند. و گروه 3 گیاهخوارانی هستند که غلات، حبوبات، میوه‌جات، سبزیجات، آجیل، دانه‌ها و تخم مرغ مصرف می‌کنند، اما از مصرف لبنیات پرهیز می‌کنند. اما سوال اینجاست که آیا رژیم گیاهخواری واقعا تمام مواد مغذی و مورد نیاز بدن رو تامین می‌کنه؟ گوشتخواران معتقدند که برای تغذیه سالم و دستیابی به مواد کامل برای نیازهای رژیم غذایی نیاز به گیاه ندارند. آنها نگران این هستند که رژیم گیاهی همه مواد مفید و پرخاصیت رو برای سالم نگه داشتن بدنشون تامین نکنه. اما داشتن یک رژیم متعادل گیاهخواری نسبت به گوشت انرژی بیشتری رو برای بدن تامین میکنه. به عنوان مثال حبوبات و لوبیا حاوی مقدار زیادی پروتئینه که هضم آن راحت‌تر از پروتئین موجود در گوشته. در واقع مصرف میوه‌جات و سبزیجات تازه تمامی مواد مغذی و ویتامین ها رو برای بدن تامین میکنه. موادی همچون کربوهیدرات ها که از غلات گرفته میشه و همینطور پروتئین که از حبوبات و آجیل بیاد و ویتامین ها که از میوه‌جات و سبزیجات به بدن میرسه. همینطور کلسیم که از سبزیجات تیره رنگ مانند گل کلم و اسفناج به دست میاد. همینطور چربی حاصل از آجیل و میوه ها نیاز بدن رو به چربی تامین میکنه. همینطور باید به یاد داشته باشیم که اسیدهای آمینه یکی از مواد ضروری برای بدنن که از برگ‌های سبز گیاهان به دست میاد و بدن از این طریق تغذیه میشه. همینطور گردو شامل روغن امگا 3 هستش که نیاز بدن رو به این روغن تامین کرده و مجموعه ویتامین های B12 که محصولاتی از لبنیات، غذاهای غنی شده مانند غلات صبحانه و مکمل های ویتامین D از غذاهایی است که با شیر بادام و روغن آفتابگردان تهیه شده و تمامی گروه ویتامین های B و D رو برای بدن تامین میکنند. همینطور مصرف میوه‌جات و سبزیجات محتوی غنی از فیبر هستند که به هضم و گوارش بدن کمک شایانی میکنند. همچنین از سنتز لیپوپروتئین ها با چگالی بسیار کم که منجر به بیماری قلبی و کلسترول بالا میشه جلوگیری میکنند. رژیم گیاهخواری حاوی غذاهای ساتوئیکه که سطح انرژی بدن رو افزایش میده. میوه‌ها، سبزیجات، غلات و حبوبات انباری از انرژی خورشیدی هستند. به طور کلی غذاهای گیاهی در عرض 2 تا 6 ساعت هضم میشوند. رژیم غذایی سرشار از میوه، سبزیجات و غلات دارای چربی کمتر و فیبر بیشتره که برای سلامتی قلب و بدن مفیده. اما تاثیر رژیم غیر گیاهی بر بدن چیه؟
متخصصان بهداشت توصیه میکنن که محصولات حیوانی رو در رژیم غذایی خودتون کاهش بدید تا خطر دیابت، بیماری قلبی و فشار خون رو کاهش بدید. رژیم غیر گیاهخواری جذب چربی ها از غذا رو به شدت کاهش میده و کلسترول رو افزایش میده که منجر به چاقی، فشار خون بالا، ناراحتی های قلبی، سکته مغزی و سایر بیماری ها میشه. همینطور در نظر داشته باشید که حیوانات گوشتخوار دارای دندانهای بلند، تیز و نوک‌تیزند که برای دریدن و پاره کردن گوشت استفاده می کنند، اما انسان دارای چنین دندانهایی نمی باشد. همینطور حیوانات گوشتخوار دارای مجاری روده‌ای کوتاه که 3 برابر طول بدن خودشون هستش و از طریق باکتری ها و قارچ ها تجزیه میشن، گوشت خورده شده به سرعت از بدن خارج میشه. اما انسان دارای مجاری روده‌ای 10 تا 12 برابر طول بدن خودشه. از اونجا که گوشت به طور کامل باید هضم بشه و هضم گوشت حدود 36 تا 72 ساعت طول میکشه تا بدن به طور کامل گوشت رو هضم کنه و ماندن مدت طولانی گوشت در بدن برای سلامت بدن سالم نیست. اکثر غذاهای گوشتی دارای پروتئین اضافی هستند که منجر به بیماری کلیوی و افزایش اوره خون میشه. حذف رسوبات اسید اوریک در فیبرهای ماهیچه‌ای گوشت دشوار میشه. اما در حیوانات چون دارای کبد نسبتاً بزرگتری هستند، میتوانند این اسید اوریک رو خنثی کنند. اما در بدن انسان این فرایند متفاوته. همینطور وحشتی که حیوان در زمان ذبح تجربه میکنه باعث ترشح مواد سمی میشه که از طریق خوردن گوشت وارد بدن ما انسان ها میشه. گوشت قرمز حاوی مقدار زیادی چربی اشباع شده است که سطح کلسترول رو افزایش میده. همینطور استفاده از محصولات غیر گیاهی و گوشتی به دلیل اینکه تازه نیستند برای بدن مضرند. همینطور برای تهیه گوشت حیوانات به 3 عامل محیط، آب و خاک نیازه. در عامل اول یعنی محیط، هزینه‌های زیست محیطی و اقتصادی تغذیه و پرورش دامها به حدی زیاده که اتخاذ رژیم گیاهخواری به صرفه تر و منطقی تره. عامل دوم آب می باشه. آمارها در سراسر جهان متفاوته، اما بدون شک آب مورد نیاز برای پرورش حیوانات برای غذا بسیار بیشتر از آبی است که برای مصارف خانگی استفاده میشه. همینطور با بارندگی های کم، ریزش سطوح آب و خشک شدن چاه‌ها، آبی که برای نگهداری حیوانات برای غذای آنها هزینه میشه از این طریق به هدر میره. به این منظور جایگزینی رژیم گیاهی به صرفه‌جویی در مصرف آب کمک شایانی میکنه. عامل سوم خاک هست. برای پرورش گوشت کشاورزان نیاز به مزارع و زمین‌های وسیعی دارند و این مستلزم قطع درختان میشه تا راهی برای مراتع فراهم بشه و برای گله‌های حیوانات علف مورد نیاز تهیه بشه. به این منظور جنگل زدایی شدت پیدا میکنه و همینطور این باعث میشه که جانوران از مکانی به مکان دیگر جابجا بشند و این خود یک ضرر به محیط و جانورانی است که در جنگل زندگی میکنند. همینطور سوء مدیریت پسمانده‌های حیوانی منجر به آلودگی هوا، تغییر pH آب و گرم شدن کره زمین میشه. تولید گوشت برای محیط زیست مفید نیست، چون برای تولید 1 پوند گوشت مقدار زیادی علف، غلات و آب به دامها داده می شود. علاوه بر این، 1 منطقه از زمین که برای تهیه علف برای 1 تن گوشت گاو تولید میشه، به طور مساوی همین منطقه برای کشت گیاهان 10 تا 20 تن مواد غذایی مغذی و سبزیجات و میوه‌جات تولید میکنه. تحقیقات دانشگاه آکسفورد نشان داد که حذف گوشت و محصولات لبنی از رژیم غذایی میتونه کربن رو در فرد کاهش داده، میتونه کربن رو از غذا تا 73% کاهش بده. تنها با رعایت رژیم غذایی مناسب و شیوه زندگی مناسب، حتی بدون کمک داروها، میتوان انواع بیماری ها را از بین برد. اما در صورت مصرف گوشت و دچار شدن به و عوارض آن، درمان حتی با داروهای شیمیایی هم امکان پذیر نیست.
رژیم غذایی سرشار از غذاهای سبزیجات، گیاهان و میوه‌ها به راحتی قابل هضمند و برای ذهن فواید زیادی دارند. شاید در آینده فقط گوشت پرورش یافته در آزمایشگاه‌ها در سوپرمارکت یافت بشه. برای همین منطقی و آگاهانه است که غذاهایی رو انتخاب بکنیم که دارای مواد طبیعی، ویتامین‌های طبیعی و پروتئین‌هایی است که از طبیعت گرفته میشن. همینطور استفاده از رژیم گیاهی بدن رو تصفیه میکنه و ذهن رو آرام میکنه، اما در عوض غذاهای چرب غذاهای سنگین هستند که حاوی مواد نگهدارنده مصنوعی در این محصولاتند که باعث خستگی ذهن، سردرگمی و بی‌نظمی فکر میشه. پس تنها با انتخاب یک رژیم غذایی مناسب شیوه زندگی و سلامتی و ذهنی آرام خواهیم داشت. دوستان، از شما تشکر میکنیم که تا پایان این ویدیو با ما بودید. اگه ویدیو ما رو دوست داشتید لایک کنید، با دیگران سهیم بشید و همینطور از دیگر ویدیوهای کانال ما هم دیدن بکنید. امیدواریم که همیشه شاد و سلامت باشید.